سلام اینترنت. این ویدیو اولین ویدیو از سری ویدیوهای سفر پرتغال. در حالی که شاد و خوشحال وارد فرودگاه شهر پورتو شدیم، متوجه شدیم که ترکیش ایرلند کوله پشتی الهام رو در استانبول جا گذاشته. این باعث شد که از مسیر فرودگاه به شهر ویدیو نگیرم. همینقدر بگم که فرودگاه ایستگاه مترو داره. برای هر نفر یک کارت مترو جداگانه باید بخرید و شارژ کنید. و البته هیچ گیتی وجود نداره و اگه حواستون نباشه ممکنه رایگان تا شهر بیاین. ما برای شب اولی هاستل گرفتیم و بعد از گذاشتن وسایل الان که ساعت 8:30 شبه اومدیم یه دوری توی شهر بزنیم. خب اولین شب ما در پرتغال. خیلی ناراحتیم به خاطر اینکه کیف الهام بهمون نرسیده و احتمالاً استانبول جا مونده. رفتیم اونو ازشون خواستیم که بفرستن آدرس هتل و ما دیگه هم پورتو نمی‌ریم. فردا صبح می‌خوایم پورتو بریم، بلیطامون هم همه رو قبل گرفتیم. آدرس هتلمون داریم، امیدواریم که به هتلی که فردا میریم برسونن. گفتن شاید پس فردا صبح بهمون بدن. که اگه بدن خوب میشه. یه بیمه داریم که گفته شده یه مقداریشو از هزینه‌ها رو جبران میکنه، چون دیگه الان هوا سرده، باید برای الهام لباس بخریم. ولی خب حالا ببینیم چی میشه دیگه. وایب باحالی داره شهر. یه چیز که واقعا ذوق میزنه اینه که ساعت 8:30 شب بیشتر مغازه‌ها تعطیلن و تو شهر خبری نیست. حالا بریم تا اتاق هاستلمون رو بهتون نشون بدم. برای شب اولمون توی پورتو ما هاستل گرفتیم. خب اکثر بچه‌ها میدونن هاستل چیه، ولی خب هاستل در حقیقت یه جور جایی که اتاق اشتراکیه. الان این اتاق ما 4 تخته است. ببینید هر تخت برای خودش یه دونه چراغ و یه دونه هم چیز داره، یه دونه هم پریز داره. ببینید چقدر قدیمی، عجیب و غریبه این ساختمون. پنجرهاش به جز پنجره شیشه‌ای این پنجره چوبی هم داره و حالا اتفاقا این حاصل کرد به پنجره‌های شهر است. بعد با اینکه خیلی قدیمیه بچه‌ها، این شیشه ها 2 جدار است. اینجا هم که بی خانمان ها دارن زندگی میکنن. بعد این هاستل ما، این اتاق ما و این هاستل استثناءً تو خودش توالت هم داره، یعنی توالت همون داخل هر اتاق جداگانه هست و هر اتاقی هم یه دونه کمد داره. کمداش با کارت کار میکنه، هم کارتی که در رو باز میکنه کمدت رو هم باز میکنه. اجازه بدین همین اول خلاصه در مورد پرتغال صحبت کنیم. پرتغال در جنوب غربی اروپا قرار داره و همینطور که میبینید فقط با اسپانیا مرز مشترک داره. جزایر متعددی هم در اقیانوس جزء پرتغال هستن که یکی از معروف‌ترین هاش جزیره مادیرا هستش که یه جزیره گردشگری خیلی معروفه. پایتخت این کشور لیزبون و دومین شهر بزرگش پورتو هست. علت این که ما پورتو رو به عنوان محل ورودمون انتخاب کردیم مناسب بودن قیمت بلیت هواپیما بود در مقایسه با لیزبون. در پاییز 1402 و با دلار 50,000 تومانی بلیت رفت و برگشت ما به پورتو شد 38 میلیون تومان. روز اول پورتو و پرتغال خیلی هنوز ایده خاصی نداریم، فقط داریم چرخ میزنیم و خیابونا برامون خیلی جذاب و باحاله. اینجا صادقو داریم، سلام. هم دانشگاهیم که توی لیزبون زندگی میکنه و اومده اینجا پورتو که به ما خوش آمد بگه. صداش در اومد. پورتو شهر بزرگ و جذاب با آب و هوای ملایم و خیابان‌هایی پر از رنگ و زندگی داره. نمای زیبای رودخانه دورو، ساختمان‌های قدیمی و پل‌های زیبا از جمله پل لوئیس باعث شده این شهر به عنوان میراث جهانی یونسکو شناخته بشه.
داریم میرسیم به پل لوئیش اول که یه مزیتی که این پل داره اینه که 2 طبقه هست و برعکس اکثر پل‌ها که هزینه خیلی بالایی برای ساختش باید انجام بدیم و فقط یک مود حمل و نقلی از روش رد میشه، این پل مزیتی داره که 2 مود حمل و نقلی مترو و ماشین همزمان از روی رد میشن. طبقه پایین ماشین و عابر پیاده هستش، طبقه بالا مترو و عابر پیاده. ما الان داریم وارد پل میشیم از سطح بالا که مترو و عابر پیاده رد میشن، 2 سمت شهر پورتو رو به هم دیگه وصل میکنه و بعد در ادامه میریم طبقه پایین رو هم بهتون نشون میدیم. این شما و این هم پل لوئیش اول. بچه خیلی جالبه، از این پایین مترو میاد بالا و جالبه که حصاری هم نداره. نمیدونم. خب در رابطه با بحث ساخت و ساز هم یک نکته‌ای که در پرتغال خیلی روش تاکید میشه و رعایت میکنن بگم که همونجور که در تصویر میبینید در اون قسمت داریم پروژه ساختمانی رو داریم که بحث حالا همزمان هم حفظ اون اثر هنری که بوده، ساختمونی که اونجا حضور داشته رو حفظ میکنن، جداره نماش رو، و همین که خب بتونیم بهره‌وری بهتری داشته باشیم در بعد استفاده از اون ملک. به این ترتیب که جداره ساختمان رو به صورت کامل دست به ترکیبش نمیزنن، ساختمون جدید ساخته میشه، ستون‌های بتونی، دیوارها، همه چیز جدید و ساختمون بخش جدید به نحو مهندسی به جداره قدیمی وصل میشه و هدف اینه که مخاطبی که اگر عکس‌ها رو حالا در سالهای گذشته، 200 سال گذشته، 100 سال گذشته نگاه میکنه و در آینده هم 100 سال دیگه هم داره به این منطقه میاد رد میشه یا به حال مقایسه انجام میده، هیچ تفاوتی نتونه احساس کنه در ترکیب شهر و به عبارتی شناسنامه شهر حفظ بشه با این کار و اون آثار باستانیمون رو حفظ کنیم و داشته باشیم. یک رودخونه داره میریزه اقیانوس. الان از پشت سر از ارتفاعات داره میاد رودخونه و میره به سمت اقیانوس. از اینجا تا اقیانوس یه چیزی در حدود 1 ساعتی پیاده روی داریم. و در کل یکی دیگه از زیبایی پورتو اینه که چون رودخونه ازش رد شده و 2 سمت رودخونه هم شیب زیاد هست و همه خونه ساختن، این تغییر ارتفاعاتی که توی شهر میبینید باعث میشه یک ساختمان 2 طبقه، چون تو ارتفاع اندازه یک ساختمان 10 طبقه نما و ویو و وسعت دید داشته باشه. این پسی بلندی درسته به افرادی که حالا باید پیاده برن خیلی زحمت میده، خسته‌شون میکنه، ولی خیلی مزیت خوبیه که شهر رو به زیبایی ببینن. بعضی جاها هم مثل اینجا که میبینید حالا دورش دارن هنگامیزی و کار انتهایی نصب رو انجام میدن، بالابری رو گذاشتن که مردم رو از ارتفاع بالا میاره پایین و بالعکس از پایین ببره بالا که دیگه حالا با توجه که جمعیت پرتغال هم افراد مسن توش زیاد داره خیلی دیگه اذیت نشن. Tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in. ما پرتغال هستیم، شهر پورتو، و اینم یکی از معروف‌ترین نقاط دیدنی پورتو این پل 2 طبقه است. بچه اینجا خیلی قشنگه، خیلی خوشگله، خودم باور نمیشه. اینقدر که هر لحظه یه منظره جدید و یه نکته جدید داره. مثلا این خونه هایی که همه سقف‌های نارنجی داره واقعا قشنگه. اسم قدیمی شهر پورتو کاله بوده که بعدها در زمان امپراتوری روم یه بندرگاه میشه که رومانی‌ها بهش میگن پورتوس کاله، که در گذر زمان دیگه اون کالش میفته و دیگه همون پورتو براش فقط باقی میمونه. نوعی شراب مخصوص پرتغالی وجود داره به اسم پورت که اطراف همین شهر پورتو تولید میشه. این نوع شراب از شراب معمولی قوی تره و عملاً به خاطر اسم شهر پورتو اسمش رو پورت گذاشتن.
اینجا ایستگاه قطار پورتو هستش و منتظریم که ببینیم کدوم قطار مال ماست. فکر کنم همین که اینجا هست باشه ولی مطمئن نیستم. الهام داره چک میکنه و اینجا یک استراکچر خیلی باحالی هم داره که تاریخ هم داره. فکر کنم 1910 اون بود بالا. خیلی جالبه. Nights, summer sky, it was the best we ever had. ما الان اینجا هستیم، پورتو ساو بنتو، که احتمالاً با این که ضربه میریم تمام ایستگاه رو رد کنیم تا برسیم به اینجا که آویرو هست. فعلا هم که خلوته. فیلمه. خونه همش نارنجی.